اگر شما هم چنین حالت داری یا مشکل جویدن دندان ها را داری، پس این کار شما سبب میشه که دندانتون آهسته آهسته ساییده شود. وقتی که قسمت سخت دندان که بینای دندان از به تماس هم میآید، این باعث میشه که دندان شما ساییده شود و روز میرسه که ساییدگی به اندازه میشه قسمت بعدی دندان شما که دنتین می باشد یک لایه نرم است، او برهنه میشه. وقتی دنتین برهنه شد، در تحت دنتین کس اعصاب قرار دارد. این کار باعث میشه که دندان شما از خود حساسیت های شدید نشان بده و حتی درد بسیار شدید داشته باشه که به قسمت تلاشی شما سرایت کند. و همچنان وقتی که دندان ضعیف میشه، مینای دندان روز به روز خود خراب میکنند، دندان زودتر دچار کریز، پوسیدگی و یا کویتی شده میتواند.